سلام بچه ها، امیدوارم که خوب باشید. اینجا دروازه کازرون شیراز هست، یک محله قدیمی در شهر شیراز. بریم که اینجا رو توی روز بارونی بهتون نشون بدم. این بازار مغازه‌های سبزیجات و میوه فروشی زیادی رو داره و آخر همین بازار که به خیابون ختم میشه مغازه‌های ماهی و میگو فروشی وجود داره. بسته 10 تومن بیا بسته 10 تومن از خانم صافرت رنگی کن بارونم که داره توی فصل بهار میاد و هوا عالیه.